سلام، وقت همگی بخیر باشه. خیلی خوشحالم بعد از مدت‌ها با یه ویدیو در کنار شما دوستان و همراهان عزیز هستم. امروز میخوایم در مورد ضد آفتاب مقدار با هم دیگه صحبت کنیم. ضد آفتاب آنتی اثبات داریم، پوست چرب داریم و پوستای مستعد به جوش و آکنه هستن. ضد آفتاب آنتی اثبات چه کسانی میتونن استفاده کنن ازش؟ کسانی که دارن درمان لک انجام میدن، کسایی که پوستاشون مستعد به لک هست و بعد از لیزر. یه خوبی که داره حتی شما اطراف چشم ازش میتونین استفاده کنید. حتی نیم ساعت قبل از اینکه خواستین از منزل خارج از ضد آفتاب استفاده کنید، به خصوص وقتی لب دریا و کوه شما میرین 3 ساعت به 3 ساعت تمدید بشه و حتی داخل منزل هم بهتره زده بشه. یه ضد آفتاب داریم زده اولپیری، پوست چرب و کامبینیشن. کامبینیشن یعنی کسایی که پوست چرب و خشک دارن، مخلوطه، مناسب اون افراد هست. یه ضد آفتاب داریم روش زده آنتی آکنه برای کسایی که جوش میزن یا مستعد به جوش هستن، میتونن با خیال راحت از این ضد آفتاب ها استفاده کنن. مرسی از اینکه همراه من بودین.